دوستان سلام، به کانال کارنکام خوش اومدید. یه دستگاه قدیمی سونی وایو هستش، مدل VPCSA که میخوایم کیبوردش رو عوض بکنیم. با ادامه این ویدیو همراه باشید. توجه کنید که دو تا فلت پهن هم اینجا هستش که متصل شده به قاب سی دستگاه، یعنی قاب کیبورد دستگاه که دسترسیش از اینجا هستش. حتما اول این فلت ها رو آزاد کنید تا بعد در زمان جدا کردن قاب سی و دی از هم به مشکل برنخورید. دو تا پیچ خیلی ریز هم روی قسمت لولای این دستگاه هستش. اینا حتما باید باز شه چون خیلی هم ظریف هستش، بلا فاصله میشکنه اگر فشار اضافه وارد بشه بهشون. اینجا هم همونطور که مشاهده میکنید خیلی با احتیاط باید تلق بکلایت کیبورد رو که چسبی هست از پشت کیبورد جدا بکنیم. کیبورد این دستگاه با 40-50 تا پین پرس شده به قاب C و برای جدا کردنش بایستی این پین ها بشکنه و بعد برای نصب مجدد کیبورد این پین ها بایستی با حویه جوش پلاستیک خورده بشه.
بعد از اینکه کیبورد نو رو تو جای خودش محکم کردیم و درست جا افتاد، شروع میکنیم با حویه داغ پین‌های پلاستیکی رو جوش دادن. دوستان تعویض این کیبورد انجام شد. امیدوارم تماشای این ویدیو براتون مفید بوده باشه. ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. اگر احساس کردید این ویدیو براتون مفیده لطفاً اونو لایک بفرمایید تا بتونه به دست افراد بیشتری برسه. ضمناً کانال کارنکام رو هم سابسکرایب کنید و دکمه زنگ نوتیفیکیشن کنارش رو هم به صدا در بیارید تا به محض آپلود ویدیوی جدید از وجود اونها باخبر بشید. 2 تا ویدیو بهتون معرفی میکنیم که به لحاظ محتوا مشابه همین کاریه که مشاهده کردید. به امید دیدار.